الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. خداوند در قرآن کریم حدودی رو برای ما تعیین کرده است که این حدود رو اسمشو گذاشته است چیزهایی که حرام هستند. فرمود تلک حدود الله فلا تقربوها. فرمود این حدودی است که خداوند براتون تعیین کرده، مرزی رو گذاشته که تجاوز از اون مرز مرتکب حرام شده است. پیامبر فرمود اون چیزی که خداوند براتون حرام کرده است فاجتنبوه، از اون دوری کنید. و در آیات دیگری هم فرمود و من یعص الله و رسوله و یتعد حدوده یدخله نارا خالدا فیها. کسی که عصیان کند فرمان خدا رو، نافرمانی کند از خدا و رسول خدا و حدود خدا رو نادیده بگیرد و تجاوز کند، خداوند اون رو داخل جهنم خواهد کرد. خداوند به خاطر رحمت و مهری که نسبت به بندگانش دارد، به خاطر حکمت و فراوانی رحمتش، چیزهایی رو که برای ما در دنیا مضر هست و ضرر دارد و ما را از اون رسالتی که در روی زمین داریم به دور خواهد کرد و به ما ضرر و زیان خواهد رسوند، چیزهایی رو بر ما ممنوع کرده است. و اما چیزهای بسیار فراوانی رو حلال کرده است، اما تعداد محدودی رو هم ممنوع کرده است. امروز در مورد ممنوع ها حرف میزنیم، در مورد اون چیزهایی که حرام هستند و شاید خیلی از مردم اون رو آگاهانه یا ناآگاهانه نادیده میگیرند. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. خوشوقت شدیم. با بینندگان سلام علیکم بفرمایید تا شروع کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله. اما بعد، منم خدمت شما آقای زهرابی و خدمت تمامی بینندگان شبکه جهانی شارجه عرض ادب و احترام دارم. بعد در خدمت شما هستم. بله، بسیار متشکرم. در مورد اینکه خداوند همونطوری که در بعضی از احادیث فرمود حلال بین و حرام بین، و در قرآن کریم هم بعضی چیزها را حلال کرده است، همونطوری که فرمود احل الله البیع و حرم الربا، چیزهای حلالن و چیزهای هم حرام هستند. در مورد حلال ها زیاد صحبت نمی کنیم چون خیلی زیاده، اما در مورد حرام ها چون عددشون محدود و مشخصه صحبت خواهیم کرد. اولا اهمیت شناختن حلال و حرام چی هست؟ بله، کلا اونطور که شما فرمودید خداوند در قرآن کریم مشخص کردن آیات بسیاری است که خداوند طیبات رو کلا حلال کرده. هر چیزی پاکیزه بر امت اسلام حلال است. و یحل لهم الطیبات و یحرم علیهم الخبائث. هر چی که پلید و خبیث خداوند حرام کرده. و قاعده فقهی است که میگه الاصل فی الاشیاء الاباحه ما لم یرد التحریم. یعنی اصل در اسلام بر اباحت و حلال بودن هست، مگر اینکه دلیلی وارد بشه که این ممنوع هست. پس ما وقتی که نگاه میکنیم، حالا بعضیا ایراد میگیرن که بله اسلام سختگیره، اسلام تندرو، اسلام زیاد سخت میگیره. وقتی ما نگاه بکنیم به این همه حلال ها، چون که شما فرمودید وقتی که بنگریم به حرام ها خیلی محدود است. بله. حالا هر چی که بخوای حساب بکنی حلال ها رو بخوای بشماری، و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. بله. اصلا نمیشه بشماری این نعمت خداوند که به ما داده و حلاله و ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. ولی محرمات محدود است و اونها خط سرخ الهی است، یعنی محدوده و حرمات الهی است. تلک حدود الله فلا تقربوا. در مورد اینکه ابتدا به آیه اشاره فرمودید یحل لهم الطیبات و یحرم علیهم الخبائث و یضع عنهم اسرهم والاغلال التي كانت علیهم، این در مورد اوصاف پیامبر علیه السلام هست. و به هر حال طیبات، آیا طیبات و خبائث شامل امور معنوی هم میشه؟ اموری که مادی نیستند، مثل سحر، مثل بله 100%. شرک، هر چیزی. یعنی اسلام فقط به مادیات نگاه نکرده، معنوی مادی. و پیامبر صلی الله علیه و آله وقتی میفرماید که انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، این مکارم اخلاق خودش اصلا یک عبادت های عظیمی است که یعنی انسان اگر این صفات درش نباشه که اصلا دیگه
در اسلام او باید انسان شک یعنی بکنه. میشه به خبائث همونطوری که در مورد شرک هم فرموده رجسه، بله در حالی که یک چیز معنوی، یک چیز مادی ملموس نیست که با دست لمس کنی، یه عبادتی برای غیر خدا. بله. و ما در حدیث داریم که ان الحلال بین و ان الحرام بین و بینهما امور مشتبهات لا یعلمهن کثیر من الناس. این حدیث چنان که علما میگن یکی از احادیث بسیار مهمه که در باب حلال و حرام ذکر شده و خداوند حلال رو مشخص کرده و حرام هم مشخصه. بین این دو یک اموری است که یعنی انسان ممکنه در اشتباه بیفته، در خطا بیفته و ممکنه حلال باشه، ممکنه هم حرام باشه و به همین خاطر که بسیاری از یعنی فرهیختگان، بسیاری از علما، بسیاری از اونهایی که متقی و پرهیزگار هستن از این شبهات پرهیز میکردن. بله. و پیامبر صلی الله علیه و آله ذکر میکنه فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدینه و عرضه. کسی که از شبهات پرهیز بکنه دیگه هیچ وقت در تنگنا قرار نمیگیره، هیچ وقت مورد مؤاخذه قرار نمیگیره، چون واقعا پرهیز کرده. ولی کسی که از شبهات، اون چیزی که در شبهه از پرهیز نکنه، خب آخرش در اشتباه و در خطا میفته خواه ناخواه. چون حدیثی که ما داریم در دنبال پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که مثال زده، مثال حرمات میگه کراعی یرعى حول الحما، میگه مانند چوپانی که داره در یک قرگاه داره حیوانشو در دور و بر قرگاه داره حیوانشو میچرونه. این به ناگاه ممکنه ناخودآگاه در اون ممنوعه بیفته. وقتی که در حدود احتمال زیاد این که میفته در اون یک دستی هم بچرخونه بله. اون طرف و یک مرتکب حرامی هم بشه، احتمالش خیلی زیاد بله. است، چون به هر حال نزدیک در حدود در مرز واقع شده. بله. پس انسان چنان که خدا و من یتعد حدود الله، اصلا تعدی کردن در حدود خدا اصلا درست نیست که انسان تعدی بکنه و بگه که حالا مشکلی نیست، خداوند غفور و رحیم است، خداوند میبخشه. یا خطر یعنی آسون گرفتن در حرام، خطر این که انسان حالا به اسباب‌های مختلف، به علت‌های مختلف می‌بینی خیلی افراد در جامعه یکی از حرام‌ها رو آسون می‌گیره. خیلی مهم نیست، مثلا میگه خدا غفور و رحیمه، خدا ارحم الراحمینه و میره مثلا مرتکب حرامی میشه، یا با توجیه و تعویل‌های ناشیانه‌ای مثلا خدا به دل نگاه میکنه. میبینی یه زنی میگه خدا به دل نگاه میکنه و من دلم پاکه، اشکال نداره اگه حجاب ندارم. کسی مثلا نمازش فوت میشه میگه من با دلم خدا خودش میدونه که دوستش دارم، خدا خودش میدونه که من یعنی دوست دارم طاعتشو بکنم، حالا نمازی هم نخوندم چیزی نمیشه. یا بعضیا میگن عادت کردن، میگه می بخور منبر بسوزان مردم آزاری نکن. میگه مهم نیست این که بری مشروب بخوری، مسجد رو آتش بزنی، قرآن رو آتش بزنی، مهم اینه برای مردم بد نباشی. این حیله هایی که شیطان به انسان یاد داده تا وارد گناهان بشه، استهانت به گناه، بی‌توجهی به گناه کردن و یا کم شمردن اون، کوچک شمردن این حرام ها چه خطراتی داره؟ بله. کوچک شمردن گناه بسیار خطرناکه. انسان بیاد همه چی رو مثلا اون چیزی که جز محرمات کوچک بشماره. این از صفات منافقین هست، چون که فکر کنم در حدیث هست که میگه انسان مؤمن به گناهش نگاه میکنه انگار یک کوهی است و انسان منافق به گناهش نگاه میکنه انگار یک کاهی است. بله. پس انسانی که وقتی مرتکب گناه میشه و اونو کم میبینه، خب این خیلی خطرناکه. و چنان که در قرآن ما داریم میگه و تحسبونه هینا و هو عند الله عظیم، یعنی بعضی مسائل هست که انسان خیال میکنه خیلی کوچیکه و خیلی یعنی ناچیزه، ولی نزد خداوند خیلی عظیمه. از اون جمله خیلی چیز عجیبی آیه هم دربارش اومده، بحث استهزا کردن. یعنی گاهن میبینی یک کسی خدا و پیامبر و دین و اینا رو به شوخی میگیره. بله. یعنی اینا رو وسیله‌ای برای بزلگویی، وسیله‌ای برای خنداندن دیگران قرار میده، در حالی که الفاظی رو به کار میبره که درش استهزای به خدا و رسول هست.
آیاتی هم در قرآن کریم در این باب هست. آیا از این جمله میتونه جمله همین بی‌توجهی و کوچک شمردن این باشه؟ 100% اینا میگم که انسان وقتی به قول یعنی حالا زبان میگه استهتار بکنه، یعنی حرمات رو کم بشماره و دست کم بگیره، ناچیز بشماره و هر چیزی که در زبانش یا به زبانش اومد اون رو به زبان بیاره و بگه، خب این مشکله و خیلی خطرسازه و در حدیث میگه کفا بالمرء اثما ان یحدث بكل ما سمع. یعنی انسان خیلی چیزا میشنوه، یعنی هر چیزی که شما شنیدید انسان نباید بازگو بکنه. خیلی چیزا هست که انسان وقتی بازگو میکنه این اثرات مخرب و جبران ناپذیری به انسان میزنه. و در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که بعضی افراد هستند که حرفهایی میزنند که این حرفها در خوشنودی و رضایت خداونده و بهش اهمیتی نمیده، ولی وقتی که فردای قیامت میاد میبینه بسیار اجر و پاداش عظیمی داره. تعجب میکنه که من چنین عمل خوبی انجام ندادم که این همه اجر و پاداش داشته باشه. بهش میگن این سخنی که شما زدید یا این حرفی که شما زدید باعث شده که این همه درجات شما بالا بره. در مقابل میگه آدمهایی هستند که سخنانی میگن در خشم و غضب الهی، یعنی حرفی میزنه که بهش اهمیتی نمیده و این سخن در خشم و غضب الهی است و چنین شخصی در فردای قیامت چنان گناه بسیار عظیمی براش نوشته میشه که وقتی میاد تعجب میکنه، میگن بارالله من چنین گناه انجام ندادم. بهش میگن این به خاطر اون سخنی است که شما زدید. پس این سخنان ما باید دقت بکنیم و چنان که در حدیث اومده که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که زبانت رو نگه دار. بله. اگر میخوای سالم در باش. تأمین همین در تایید همین صحبت‌های جناب عالی، بعضی وقتا میبینی کسی حرفی میزنه همونطوری که حدیث فرمود لا یلقی لها بال، حرفی رو میزنه که فکر میکنی حرف کوچیکی زده، در حالی که اینقدر بزرگ این حرفش که اون رو مستحق جهنم میکنه و کفر به حساب میاد. ابی الله و آیاتی کنتم تستهزئون قد کفرتم، کفر کردید. هم میگه آقا شوخی کردیم؟ نه، کفر کردید. مگه قرار خدا و رسول رو مورد استهزا قرار بدید؟ از این باب خیلی زیاده و فقط من میخوام اهمیت شناختن حلال و حرام و رعایت کردن این حدود روشن بشه برای بیننده عزیز. اگر مطلب دیگه هست تا وارد موضوع دیگه بشیم. یک مسئله کوچیک اینجا اشاره بکنم که اینه، امروزه خیلی در چیزای تواصل اجتماعی، حالا واتساپ ها اینها رسم شده که خیلیا خودشون رو علامه دهر میدونن و احکام صادر میکنن فوراً، این حلال این حرام. این خیلی خطرناکه. حلال و حرام یعنی برای هر شخصی نیست که حکم بکنه که این حلال و این حرام. دقیقاً این سوال بعدی من بود که آیا هر کسی حق داره درباره حلال و حرام حرف بزنه؟ یا افراد خاصی باید حرف بزنه؟ مشخصاً یعنی حلال و حرام چیزی است که از جانب خداونده و کسی غیر از خداوند حق حلال کردن و حرام کردن نداره، چون خداوند هست که مشرع است و خداوند است که بر رسول الله صلی الله علیه و آله وحی نازل می‌کرده و می‌فرمودند که این حلال است یا این حرامه. پس انسان بعد از توقف برمیگردیم به اون آیه‌ای که می‌فرماد هذا حلال و هذا حرام لتفتروا علی الله. این رو هم مورد صحبت و بحث قرار خواهیم داد. با ما بمونید بینندگان عزیز. بعد از میان برنامه برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث امروز ما در مورد حلال و حرام صحبت میکنیم، ولی اساساً در مورد حرام ها صحبت خواهیم کرد. در بخش اول صحبتمون جناب شیخ محمد رسول پرداختیم به اهمیت شناخت حلال و حرام و این کسی بدون حلال چیه حرام چیه. و آخرین سوال این بود که آیا هر کسی حق سخن گفتن در حلال و حرام رو داره؟ یعنی اینکه بعضیا میگن این کار رو بکنید ثواب داره، اون کار رو بکنید گناه داره، نکنید گناه داره، این حرامه اون حرامه و خیلی چیزهایی رو که مردم همینطوری به میل خودشون یا از روی اقوال و
افعالی که از دیگران دیده و شنیدن اون رو اساس قرار میدن. بله. این مسئله چنان که گفتم خیلی خطرناک است که حالا مثلا در واتساپ ها، در کلا واقع تواصل در واقع عمومی، حتی واقع امروزی بیاد برات که اگر شما این حرف زدید فوراً یک بشارت خوب بهت داده میشه، یا اگر 10 بار اینو گفتی دیگه خبر خوشی تا شب بهت میرسه، یا اگر این کسی آیه رو نگفت اینقدر بخون، این دعا رو اگر کسی اینو نگفت دیگه جهنمی میشه، یا اینکه تو گوشش نفهم سرب داغ ریخته میشه. این حرفا اینا خیلی خطرناکه. انسان کسی که فقط حق تحلیل و تحریم داره خداونده و بعد از اون حق فتوا صادر کردن فقط برای علمای دین هست، اونهایی که در علم دین متبحر هستند و به ناسخ و منسوخ، به زبان عربی، به اصول فقه و اینا همه آگاهی داشته باشن. برای هر کس نیست که حکم صادر بکنه. میگه که از امام مالک سوال 40 سوال شد، در 30 و چندین سوال گفت من نمیدونم. عیب نیست که انسان بگه من نمیدونم، عیب اینه که انسان در هر چیزی دخالت بکنه و جواب بده. ولا تقولوا، خداوند ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب هذا حلال و هذا حرام لتفتروا على الله الكذب. انسان هر چی به زبانش اومد دیگه نمیاد بگه که و به دروغ به خداوند نسبت بده که بگه این حلاله و این حرامه، تا اینکه به دروغ نسبت بده به خداوند حلال و حرام رو. انسان در حدیث میگه اجرأکم علی الفتوى یا قول معصور فکر کنم اجرأکم علی النار. یعنی هر کسی که هی فتوا صادر بکنه این عاقبت خوبی آرش نداره و ممکنه که انسان به جهنم. ورع و تقوا اقتضا میکنه که انسان مواظب باشه در مسائلی که مرتبط به حلال و حرام هست، چون این شما دارید به جای خداوند انگار امضا میکنید. مگه اینکه به یقین بداند و اگر خودش اهل علم نیست، سواد علم شرعی نداره، قول رو که از هر کسی شنیده به اون نسبت بده. بله. مثلا بگه شنیدم امام فلان، امام نووی مثلا چنین گفت. بله. شیخ آلبانی این رو گفت، شیخ ابن عثیمین این رو گفت، شیخ فلان این رو گفت. خب اگه نسبت بده اقوال رو دیگه خودشو تبرئه کرده در واقع. وقتی که البته به راست نسبت بده، نه به دروغ. قولی رو نسبت بده به چیزی که نباشه، دوباره افترا میشه. بله بسیار خوب. خیلی موضوع بسیار مهمی هست بحث این که حرف زدن در حلال و حرام. و من اتفاقا واتساپ هایی برام میاد در این زمینه و در موضوع سوال هایی که میان، طرف سوال میکنه، میگه بعد اینکه میگه من خود ابتدا رأی خودش رو میگه، بعد میگه نظر شما چیه؟ خودش فتوا میده که این اینجوری من گفتم حرامه، حالا نظر شما چیه؟ گفتم خب شما چرا چیکاره که فتوا میدی؟ بعد سوال کردم شما عمرتون چقدره و چی خوندید؟ میگه خب چرا این سوال از من میکنی؟ خب تو داری فتوا میدی، من میخوام بدونم کدوم عالمی که چنین فتوایی رو میدی و از کجا خوندی این قضیه حلاله یا حرامه. به خاطر همین واقعا توجه به این نقطه مهمه. خیلی هم از سر دلسوزی این کارو میکنن، نه اینکه از سر بدخواهی باشه. نیتشون خوبه، میخوان نشر خیر کنن به قول خودشون، توی یک واتساپ حکمی رو دیدن دیگه نقل میکنن بدون اینکه دقت کرده برای هر کسی میفرستن. حالا معلوم نیست به حساب این مطلب به قولن یه بار یه چیزی برای من اومد، بعد من طرفی برام فرست یعنی گفتم که خب شما برای چی این مطالب رو میفرستید؟ میگن برای من اومده منم فرستم. گفتم خب شما هر چی اومد که نباید بفرستی، آدم باید دقت بکنی ببینم چی داری، شاید فحش و ناسزا و بدویراست. یعنی انسان هر چیزی که اومد که نمیفرسته، بعد مخصوصا چیزی که علم هست، مخصوصا چیزی که نمیدونه. بله، چون کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع. یعنی انسان باید دقت بکنه در امور دین، اموری است که یعنی قابل این چیزها نیست که انسان هر چیزی رو بازگو بکنه و هر چیزی رو پخش بکنه. خب همین پخش کردن این موضوع ممکنه خب خیلی افراد اینو نگاه بکنن و عمل بکنن و گناهش برای شما نوشته میشه. مثل من دل علی خیر کفاعلی. اصلا نشر کردن اکاذیب، نشر کردن خرافات، نشر کردن بدعت ها، مخصوصا اینکه چیزایی که در بحث این هست که
این رو چند بار بخونی و بعد برای چند نفر بفرستی و فردای خبر خوب. این هدف اصلی، هدف خبیثی پشت این قضیه هست که میخواد مردم رو به دین، به اعتقادات، به اذکار و دعاها باورهاشون رو ضعیف کنه و بی اعتقاد بشن بین. چون وقتی که میفرسته میبینه هیچ خبری نشد، فردا هیچ خبری هم نشنید، منتظره که خبر بشنوه، میبینه هیچی نشد، بعد دیگه کم کم اعتقادش به جای اینکه بگه این خبر کاذب و دروغ بود، نسبت به اسلام میده. میگه بابا کل این ادعیه و اینا همه دروغه. دروغه. بله. میریم سراغ این که تعدادی از اون چیزهایی که حرام هستند و شاید مردم به اون بی‌توجهی میکنه و شاید به نوعهایی به اون بی‌توجهی میکنند صحبت بکنیم. شاید بزرگترین حرامی که در اسلام وجود داره چیه؟ بله. بزرگترین و سنگین ترین گناه شرک به خداوند است و آیات بسیار زیادی در این مورد اومده و در حدیث هم اومده که پیامبر صلی الله علیه و آله میگه اجتنبوا السبع الموبقات. الموبقات یعنی مهلکات، یعنی میگه از 7 چیز مهلک و کشنده خودداری کنید و دوری بجویید. خداوند در قرآن کریم میفرماند که ان الشرک لظلم عظیم و خداوند باز در آیات دیگری میفرماند که ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک. نگاه کنید اثر شرک چقدر مخرب و چقدر سنگین است که خداوند هر گناهی رو ممکنه ببخشه جز شرک. جز این که انسان برای خداوند شریک قائل بشه، این هرگز بخشودنی نیست و خداوند هرگز این شخص رو نمیبخشه تا اینکه توبه بکنه و برگرده. پس تمام گناهان احتمال بخشیده شدن هست جز شرک به خداوند، چون خیلی عظیم هست انسان بیاد برای خداوند ند و شریک قائل بشه. پس خداوند میفرماند که ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک. خب اگه بخوایم شرک رو تعریف کنیم، شرک چیه؟ بله، اولا شرک ما دو نوع داریم، شرک اصغر داریم، شرک اکبر. شرک اکبر اینه که انسان برای خداوند شریک قائل بشه. شریکی در چی؟ شریکی در چی؟ در کل چیز، در خلقت، در خلقت، در هر چیز. آیا اصلا موجود کسی هست که معتقد باشه خداوند همونطوری که خداوند خالقه، کسای دیگری یا موجودات دیگری هم هستند که خلق میکنن؟ نه، این هیچ کس تا به حال این چیزی نگفته. ولا این سألت من خلق السماوات یقولون الله. ولی هستن کسایی که هستن، امروز هستن کسایی که متدینن، جزء فرقه هایی هم مثلا خودشون رو مسلمان میدونن، میگن فلان امام، فلان بزرگ، فلان چی داره این دنیا رو شب و روز به دست اون میگرده. بله. آیا این جزء شرک در ربوبیت نیست؟ بله، اصلا این شرک اکبر هست که حتی جاهلیت هم این کارو نمیکرد. بله، جاهلیت هرگز، جاهلیت خداوند در قرآن کریم میفهمه جاهلیت هرگز میگه ولا این سألتم من خلق السماوات والارض لا یقولون الله. هرگز نمیگفتن که مثلا اون بت‌های چیز مثلا شریک است، نه، میگه خداوند خلقت کرده. ولی اینها ما نعبدهم الا در مورد شب و روز چه کسی میاره بارون، اینا همه رو همه میگفتن خداوند، همه رو میگفتن خداوند. بله. فقط اونا میگفتن ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. میگه ما اونا رو عبادت میکنیم برای اینکه ما رو مقرب بکنن به نزد خداوند. یعنی تصورشون این بود که این بت‌ها شایسته اینها شایسته هستن و ممکنه شفاعت خواهی بکنن، محبوب هستن. ما رومون سیاه هست، نمیتونیم با خدا صحبت بکنیم و اینها شفاعت خواهی میکنن. ولی امروزه قرآن این رو شرک نامید. الان اگه کسی شبیه همین رو اعتقاد داشته باشه در مورد، حالا فرض کنیم یک شخصیت بزرگ، در مورد پیامبران معتقد باشه که پیامبران چون محبوب خدا هستند، چون خداوند دوستشون داره، چون مقرب درگاه خداوند هستند، دعای اونها، شفاعت اونها راحت‌تر قبول میشه. الان ما بریم طرف اونا، به اونا متوسل بشیم یا اونا رو فرا بخونیم در دعاهامون؟ بله، این باز هم جزو شرک اکبر به حساب میاد، چون داریم برای خداوند شریک قائل میشیم. چون اینها هرگز این کار رو نمیتونن بکنن و فقط در مورد رسول الله صلی الله علیه و آله هست که در فردای قیامت شفاعت خواهی امت خواهد بود باذن الله. باذن الله. بله. ولی این که ما از پیامبر بخواهیم که بگیم کنه، ای رسول خدا یا ای امام بزرگ یا فلانی مرا شفا بده، این شرک اکبر به حساب میاد. چون اون کسی که شفا میدهد خداوند است و اذا مرضت فهو یشفین.
حضرت میگه وقتی من مریض بشم خدا شفا میده، نه پیر و پیغمبر اینا که شفا نمیدن. مثل اینه که حالا فرض کنیم دعای انسان صالحی مثل اینه که ما یک دارویی رو بیاریم بگیم خدایا شفای من رو در این دارو قرار بده. مثل همین این جایزه، این هم جایزه که بگیم خدایا دعای این صالح رو در مورد من مستجاب گردان. بله این اشکالی در اون نیست. اشکالی در این نیست. این اشکال درش نیست که مثلا من میرم یک شخصی معروف است به تقوا به صلاح، ازش میخوام بگم برادر عزیز برای من دعا کن نزد خداوند، دعای خیری برای من بکن. اون وقت خودت هم دعا میکنی خدایا دعای اینو قبول کن. این درش اشکالی نیست. ولی ای که من برم بگم حتما دعای این در مورد من قبول میشه، این کاری هست و این مقدس هست، این در اسلام وجود نداره. تقدسگراهی در اسلام نیست که ما افراد رو مقدس بدونیم، مگر اینکه افرادی باشند که صالح و با تقوا هستند و در مورد افراد مثلا حالا انسان ازش بخواد دعای خیری برای من بکن، برای من دعایی بکن، این در اون اشکالی نیست که انسان از افراد به حساب متقی پرهیزگار چیزی که امروز اتفاق میفته وقتی که به یکی میگی مثلا به فریاد میطلبه، حالا یک پیری رو، یک امامی رو، یک امامزاده ای رو، اون رو به فریاد میطلبه، میگه به من فرزند بده، منو از این گیر و گرفت نجات بده، کمکم کن، به دادم برس. خلاصه همه این چیزها رو میکنه. بعد دیگه وقتی هم بهش میگه خب این شرکه، میگه نه من اون رو شریک خدا که نمیدونم. میگه من که نمیگم اون خالقه، من خدا خالقه، ولی اینا منزلت دارن نزد خدا. آیا این شیوه اشاره فرمودید، این شیوه تعامل کردن عین همونی نیست که مشرکین میکردن؟ بله این همون لیقربونا الی زلفا میشه دیگه. مثلا ما انسان باید در کارهاش توکل بر خداوند بکنه. خدایی که به ما میگه که وقال ربکم ادعونی استجب لکم، خداوند به پیامبر نگفته که این و این و این واسطه هستن بین من و شما. اصلا انسان با خداوند هیچ واسطه‌ای بین انسان و خدا وجود نداره. فقط تنها چیزی که هست اینه که انسان دستش رو بلند بکنه به سوی خداوند و از خداوند بخواد. مادامی که ما به خودمون این زحمت رو نمیدیم که دست بلند کنیم و به خداوند متوسل بشیم. انسانی که متوسل به خدا نمیشه، خود چگونه میخوای خداوند دعای رو قبول بکنه؟ آیا شرک رخ میده در، حالا اشاره فرمودید، ولی شرک در افعال، شرک در صفات، یعنی کسی معتقد باشه که صفتی از صفات خدا را عیناً داره، مثلا عین الله، مثل نمیدونم وجه الله، مثل صفات این گونه که من بعد از میان برنامه جواب را از جناب عالی خواهم شنید. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از میان برنامه و قسمت پایانی صحبت امروز ما با شیخ محمد رسول. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در تو بخش صحبت امروزمون پرداختیم به بحث بعضی از حلال و حرام ها. در مورد این که تنها این نیست، یعنی صفت‌هایی از صفات خدا را به بندگان میدن. تا کجا جایزه که ما بشر صفاتی از صفات خداوند رو داشته باشیم؟ بله. بعضی صفات ممکنه که یعنی بگیم که ممکنه مشترک باشه. مثلا بگیم فلانی کریم است. در کیفیت فرق داره. در کیفیت فرق میکنه. یا فلانی رحیم است. بله. ممکن یک نوع رحمت درش هست. یک نوع کرم درش هست. ولی اون کرمی که در این است با کرمی که نزد خداوند است بین زمین و آسمان فرق است. پس ما یعنی هر انسانی ممکن یک صفاتی داره، ولی اون صفاتی که مختص خداونده ما نباید به بنده بدیم که بگیم فلانی علیم، یعنی میگیم علیم هست، مثلا علم ما کان و ما یکون. بله. مثلا میگن بله. فلانی علم ما کان و ما یکون داره. این خیلی خطرناک، این شرکه. بله. شرک اکبر هست اینا. پس ما باید یعنی هر کسی رو به اندازه خودش بهش یعنی بها بدیم، بهش توجه بکنیم، نه اینکه او رو به ماورا ببریم و به بالاها ببریم و دیگه یک صفاتی بهش بدیم که اصلا فقط مختص خداونده. پس انسان مؤمن باید هرگز افراد رو بالاتر از مقامشون نبره. ما از رسول الله صلی الله علیه و سلم بزرگتر نداریم و از رسول الله یعنی نزد خداوند محبوبتر نداریم، ولی
هیچ وقت رسول خدا صلی الله علیه و آله به خودشون این اجازه رو نمیدادن که یعنی احکام صادر بکنن. وقتی سوال ازش میشد نمیفهمیدن منتظر وحی الهی میشدن. پس ما باید رسول الله اسوه ماست، الگوی ماست. ما باید به دستورات رسول خدا صلی الله علیه و آله، دستورات اسلام توجه بکنیم و از خودمون همینطوری من درآوردی در ناریم احکام رو و بگیم که فلانی مثلا حالا مسئله ای که هست وقتی بهش میگه آقا اسلام میگه با این تو عمر یک بار میشه. مگه من مثلا عروسی پسرم چند باره مگه یک بار حالا بزنیم برقصیم مشکلی نیست. خب این که انسان این گونه توجه بکنه و این گونه یعنی جواب بده، اینها به حساب جواب قانع کننده ای نیست که ما مثلا احکام رو سرسری بگیریم و بگیم حالا چون در عمر یک بار اتفاق نمیفته با حتما انجام بدیم. بله. پس مورد اول چیزی که خیلی خطرناکه و از همه بزرگتر شرک، اولین حرامی که انسان باید به اون توجه کنه و از اون دوری کنه به شدت. هر چیزی که مظهری از مظاهر شرک باشه یا حتی شبهه شرک هم درش باشه انسان ازش دوری کنه، مخصوصا شرک بزرگ رو. اما در مورد شرک کوچیک هم صحبت بفرمایید. بله. شرک کوچک امروزه بسیار در زندگی روزمره ما اتفاق میفته. الشرک الاصغر اخفا من دبیب النمل. یعنی نگاه کنید مورچه وقتی راه میره اصلا شما صداش میشنوید بغلت هم میره ولی صدایی نداره. میگه شرک اصغر این گونه است، یعنی پنهانتر از همون راه رفتن مورچه است. مورچه از بر روی سنگ. بله بر روی سنگ. یعنی ما بعضی وقتا میشه که یک توجهاتی داریم، یک حرفایی میزنیم، یک حرکاتی میکنیم، باورهایی داریم اصلا که واقعا شرکه ولی خودمون نمیدونیم. همینی که مثلا حالا من یک مثال کوچیک میزنم امروزه ممکنه روزانه اتفاق میفته در زندگی ما. عدم توکل به خداوند که ما مثلا وقتی که موضوعی پیش میاد به همه جا میزنیم، این بر اون ور میزنیم که مشکل ما حل بشه ولی به حلال مشکلات توجه نمی کنیم که از خداوند بخوایم که بارالله این مشکل من رو حل کن. درست. خب همین توسل جستن به دیگران خودش یک نوع شرک است که مثلا من برم پیش فلانی ازش خواهش بکنم خواهشاً این کار رو برای من انجام بده، واقعا این ضروریه، این کار رو بکن. خب این خودش یک نوع توجه و خواسته قلبی است که مثلا من فقط در این میبینم که کار فقط از این ساخته است، در حالی که ما باید از خداوند توجه به خداوند بکنیم. پس این مسائل خیلی مهمه که ما از خدا غافل بشیم و به بنده متوسل بشیم. بعضی وقتا مسائل مثلا حالا پیش میاد انسان میگه که حالا این مسائل ممکنه محرمات در دنبال میاد ولی من به طور مثال میزنم دست دادن نامحرم یا این مسائل، اینا خیلی مهمه که مثلا ما بهش توجه نکنیم و بگیم نه من دلم پاکه، مشکلی نیست، من قلبم پاکه دست میدم و مشکلی نیست، با نامحرم میرم هیچ مشکلی نیست. اینها توجهات خیلی خطرناکی است که ما در مورد شرک اصغر چیز کنیم که بعد در مورد احکام دیگه میگیم. فرمودید یکیشون مسئله کم توکلی بر خداوند و توکل بر اسبابه. دیگری اعتماد به غیر خدا بیشتر از اعتماد به خداوند. اینم شرک که خیلی ازش غافلن. باز هم نمونه های دیگری هست. یعنی آیا حلال و حرام کردن مثلا بله خودش یکی از این چیزاست که انسان بیاد شرک است. مثلا شما بیاید حلال بکنید لتفتروا علی الله الکذب، مثلا هر چی مثلا تو زبون اومد بگی نه این حلاله این حرامه، فتوا صادر بکنی بدون اینکه اصلا شما به قولن نه علمی خونده، نه جایی رفته، نه چیزی خونده، یک کتابی خونده، فقط بر روی همون مبنای همون کتاب میاد فتوا صادر میکنه. و ریا کردن هم باز از جمله شرک اصغره. ریا کردن بله، همین ریا کردن در اعمال جزو شرک است که همون شرک اصغر شرک کوچیک است. بله اینها جزو شرک است که باید انسان دوری بکنه. درویی باز ممکنه یک نوع درش باشه که انسان منافق صفت باشه یا خیلی خطرناکه مسئله ریا. یعنی درسته که جزو شرک اصغر شرک اکبر نیست ولی
خیلی گناهش بزرگتر از اونیه که کسی یک کار کوچک حرام دیگه انجام میده. مثال این که مثلا در روز قیامت میفرماید 3 نفر هستن که یسعر بهم النار، که این 3 نفر هر 3 تاشون مشکلشون ریاه. یکی که رفته جهاد کرده فی سبیل الله و کشته شده، و یکی دیگه عالمی که علم نشر داده، و سومین کسی هم که صدقه داده. هر 3 اینها وقتی خداوند میگه چیکار کردی، این میگه صدقه دادم، اون یکی میگه جهاد کردم، اون یکی میگه علم نشر کردم. خداوند میگه این رو برای سمعه کردید، برای اینکه تعریف و تمجید بشید. مردم هم تعریف و تمجیدتون کرد. بله، یعنی جزاشون تو دنیا گرفتید. بله، برید به جهنم، به خاطر خدا نکردید. برید به جهنم. یعنی ریایی که در این بوده، این ریا همونطوری هم که فرمودید خیلی خطرناکه. اخفا من دبیب النمل. خیلی مواقع از انسان خودش هم نمیدونه واقعا داره چیکار میکنه. در این لحظه خوشحال میشه اینکه داره 2 رکعت نماز میخونه، خوشحال میشه که دیگران هم بفهمن که این نماز خونده. داره صدقه میده، این طرف و اون طرف هم میگه من اینقدر صدقه دادم، ماهانه اینقدر صدقه میدم، اینقدر نمیدونم فلان کردم، علان کردم. و خداوند روز قیامت آتش جهنم رو با اینها شعله ور میسازه. و این خیلی نقطه خطرناکه. آیا میشه در مورد غیر از این مواردی که فرمودید اشاره کردید در بحث شرک پنهانی و غیر از ریا و غیر از سمعه و غیر از توکل و اعتماد به بله، یکی از مسائلی که باز بسیار مهمه اینه که انسان غیب دانستن رو نسبت بده به غیر خداوند. امروزه بسیار خطرناک هست مثلا این رمال ها، پیشگویی ها و کسانی که ادعا دارن که از زندگی روزمره مردم میدونن و مسائل اونها رو میدونن. اینها اگر انسان به اونها اینا رو نسبت بده و تصدیقشون بکنه، حقیقتا خیلی خطرناکه. این کفره. اگه تصدیق کنه بری من ذمت الله. بله، یعنی فقط کفر بما انزل علی محمد. ولی اگر انسان به عنوان اینی که سوال بکنه، به عنوان اینی که بره مثلا بررسی بکنه، این باز خطرناکه. و در حدیث ما داریم که کسی که پیش رمال یا پیشگویی بره و از او سوالی بکنه 40 روز نمازش پذیرفته نمیشه. این در صورتی که تصدیق نکنه. نه، فقط سوال بکنه، مجرد سوال. فقط شما مثلا برید به عنوان اینکه بررسی بکنید چی هست، سوالی ازش بکنید، 40 روز نمازت پذیرفته نمیشه. یکی از مسائلی باز که خیلی مهمه، این فالبینی های یا توی روزنامه ها می نویسن که ماها رو بله، که مثلا فلانی توی فروردین دنیا اومده، مثلا برج‌های مثلا این صفاتشه، اینطوری اینا. همین هم اگر انسان نگاه کنی بهش توجه بکنی و بری فقط بررسی بکنی، باز از جمله اینا میشه. یا طالع بینی. برای طالع بینی خیلی از سایت ها، خیلی از قدیم در روزنامه ها بود. خیلی خطرناکه. در سایت ها هست که بحث طالع تو میخوام من طالع تو بگم، فال تو ببینم. این خیلی خطرناکه. فال بینی یا فال قهوه، فال نخود، نفهم، فال حافظ، کف بینی، فال حافظ. مثلا خیلی هستن به من زنگ میزنه شیخ برای من سر کتاب باز کن یا قرآن رو باز کن. گفتم سر کتاب چی یعنی؟ ما سر کتاب نداریم. نه، تو کتاب نگاه کن ببینم من چی. یعنی اینها باز نگاه کنید، مثلا فلان چیز من گم شده، شیخ نگاه کن ببینم کجاست. میگم من از کجا میدونم؟ من علم غیب دارم که نگاه بکنم چیزی که شما گم کردید کجاست؟ سوال جالبی که چیز جالبی رو مطرح کردی، چون مدتی پیش هم برای من چنین سوال پیش اومد. یکی میگه یک شخصی هست، حالا ایشون میگفت که عالم و ملا و امام مسجده، مردم اگه چیزی گم کنن میرن به اون میگن، اونم جاشو بهشون میگه و ارتباط با جن داره. آیا این اولا این خلاف شرعه؟ دوما این کار ایشون هیچ مستندی داره؟ آیا میشه تایید کرد، غلط کرد؟ در چه قالبی قرار میگیره این؟ والا این در قالب سحر و جادوست. چون اینها استعانت به جن در این موارد وارد هست؟ درست نیست اصلا. استعانت به جن جستن و این جزء کمک جستن از غیر خداست. استعانت به غیر خداوند میشه. و چون این یکی از کارها و شگردهای ساحران و دجالان هست، شیادان، که
میاد و ارتباط برقرار میکنه با رؤسای جن. بله بسیار جالب، خیلی جالبه. خب حالا وارد موضوع بله دیگه این بشیم. موضوع بعداً میاد. موضوع بعدی ما در مورد این هست که بحث شاید حرام بزرگ. حرام اول که گفتیم شرکه. یک نقطه اینجا مطرح قبل اینکه وارد بحث سحر و جادو بشیم، بحث این که وقتی که میگیم حرام، اصلا شرک و کفر یکیه، خارج از اسلامه دیگه، چرا میگیم حرام؟ مگه شرک خارج از اسلام نیست؟ آیا حلال و حرام به اون دیگه تعلق می؟ یک انسان مشرک مسلمان نیست تا بهش بگیم این حلال و اون حرامه. خب انسانی که مشرک هست یعنی هر کار خیری که انجام بده از او پذیرفته نمیشه. بله. نه اصلا بحث اینه که مکلف هستند کسانی که، آیا مکلف هستند به ما انزل الله اونی که مسلمان نیست؟ و یک دقیقه بیشتر فرصت دادم، در یک دقیقه توضیح کوتاهی بدید. شخص مکلف هست ولی دیگه وقتی شرک اکبر است دیگه هیچ ازش پذیرفته نیست. در اصل تمام انسان ها مکلف هستند. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یعنی اصل خلقت چیه؟ برای عبادته. حالا این راه کج رفته باید برگرده، ولی چون راه خطرناکی رفته دیگه یعنی بنبست کامله، به هر طوری بزنه، به هر جایی که بزنه به دیوار میخوره. بله. بسیار متشکرم از حضورتون جناب شیخ محمد رسول هاشمی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم و امیدوارم تونسته باشیم در این برنامه بخش‌هایی رو از مسائلی که مرتبط به حلال و حرام هست رو صحبت کرده باشیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.